کار امروزم یه MVM 315 که در عقبش خوردگی داره. چطوری تونستم از این حالتی که میبینید تبدیلش کنم به این حالت؟ معمولا اوایل کار جایی که مالیدگی دارن و با تینر یا پلیش پاکش میکنیم. حالا شروع میکنیم به اصلاح درزبندیایی که حین تصادف به هم ریختن. اینجا با یه تیکه چوب و یه چکش سنگین با این وسیله‌ای که اسمش تبریه این کار انجام میدم. قبل از اینکه ما شروع کنیم کار صافکاریمون رو انجام بدیم باید حتما درزبندی ها رو اصلاح کنیم. به اصطلاح بهش میگن قواره کردن. اگه ما این کار انجام ندیم بعدها که میخوایم درزای در رو اصلاح کنیم کار صافکاریمون خراب میشه، یعنی کاری که انجام دادیم دوباره کاری میشه. تو مواقعی که خوردگی در خیلی شدید هستش ما مجبوریم که در از جای خودش در بیاریم و ببریمش بذاریمش روی میز و کار صافکاریمون رو اونجا انجام بدیم. اینجا من شروع میکنم به چسبوندن اون تسمه هایی که لازمه برای دو طرف اون فرو رفتگی در بچسبونیم. این کار رو انجام میدم. اینایی که میبینی تسمه هایی هستش که یه طرفش دوخته شده و همون قسمتی که دوخته شده رو با چسب دو طرف فرو رفتگیمون میچسبونیم. حالا همینطوری که میبینید این جک ما بین این دو تا تسمه قرار میگیره و با زدن جک اون فرو رفتگی از جای خودش میاد بیرون. دوباره ما شروع میکنیم به چسبوندن این تسمه ها به جاهای فرو رفته دیگه در. دو طرف فرو رفتگی این تسمه ها رو شروع میکنیم به چسبوندن. وقتی که اون عمق و پهنای فرو رفتگی خیلی زیاد باشه همونطوری که میبینید ما مجبور میشیم دو تا تسمه رو کنار هم دو طرف اون فرو رفتگی بچسبونیم. در حین اینکه ما داریم کار جک کاری انجام میدیم باید حواسمون باشه که خیلی بیش از اندازه اون جای مورد نظر رو نکشیم، چون ممکنه به اون ورق اصطلاحاً باد بیفته، یعنی اون ورق کش بیاد که اینجوری کار صافکاریمون خیلی بیشتر میشه. حالا من اینجا شروع میکنم به خوابوندن اون رگه هایی که در حین جک کاری روی کار افتاده. حالا یه جای لازمه این کار رو با چکش پلاستیکی انجام بدیم، یه جای لازمه که با مشتی و قالب تنه انجامش بدیم. همونطوری که شاید ندونید بیس صافکاری PDR صافکاری سنتی هستش، یعنی یه جایی رو ما نمیتونیم با چسب و میله بیرون بیاریم، مجبوریم که از مشتی قالب تنه استفاده کنیم. اینجا این سوراخی که زدم برای نصب خط درار هستش. خط درار رو برای فیکس کردن خط در استفاده میکنیم که بتونیم کار صافکاریمون رو راحت تر انجام بدیم. اینجا کار شروع میکنیم به میله زدن. کار میله زنیمون رو انجام میدیم. ممکنه که ما در حین صافکاری از چندین شکل میله استفاده کنیم و همینطور از چندین نوع نیشخابون همونطور که میبینید استفاده بشه تو کار. کار صافکاری کاری هستش که باید مرحله به مرحله انجام بشه، یعنی ما شروع میکنیم به تکرار کردن این مراحل. یه بار ممکنه چسبونک بچسبونیم، یه بار از میله استفاده کنیم، یه بار ممکنه نیشخابون استفاده کنیم. اونقدر این مراحل رو تکرار کنیم که اون سطح مورد نظرمون رو بتونیم به اون شکلی که مورد نظرمونه صافش کنیم. یکی از مراحل کار همونطوری که گفتم قالب تنه زدن هستش. فقط باید سعی کنیم یه مقدار گریس بمالیم که قالب تنه به رنگ ماشین آسیب نزنه. قالب تنه زدن هم نباید بیش از اندازه انجام بشه، چون این کار به ورقمون اصطلاحاً باد میندازه، یعنی اون ورقمون رو کش میاره، کارمون رو بیشتر میکنه. این دری که من دارم صافکاریشو انجام میدم تصادفی که داشته به قدری شدید بوده که ورق کش اومده و ما برای این که بتونیم این باد ورق رو بخوابونیم باید از این دستگاهی استفاده کنیم که دستگاه بادگیری بهش میگن. قبل کار با استفاده از ضد رنگ و قلمو
پشت ورق و اون قسمت آسترش رو باید خوب پاک کنیم، به آهن برسونیم که بتونیم این دستگاه رو اتصال بدیم برای انجام کار بادگیریمون. بعد اینکه ضد رنگ بعد از چند دقیقه عمل کرد، با یه کاردک و یه سنباده زبر پشت ورق رو خوب صیقلی میکنیم. حالا اتصال این دستگاه رو به این شکلی که میبینید به درمون وصل میکنیم. درجه دستگاه هم با توجه به ضخامت ورق و همچنین تجربه‌ای که داریم تنظیم میکنیم که نه خیلی زیاد باشه که رنگمون رو بسوزونه و نه کم باشه که کار پیش نره. کربنی که روی دستگیره این دستگاه وجود داره وقتی که اتصال پیدا میکنه با پشت ورقی که خوب صیقلش دادیم حرارت تولید میکنه و بعد از این که این حرارت ایجاد شد وقتی که آب بهش بپاچیم حالت انبساطی و انقباضی ایجاد میشه و این باعث میشه که باد ورق به مرور گرفته بشه. این کار رو بعد از چندین مرحله انجام دادن میبینید که ورقمون رو به این شکل در آورده. دوباره با میله زدن بادی که تو ورق مونده رو تو یه جا متمرکز میکنیم که بتونیم کار بادگیریمون رو ادامه بدیم. یه جاهایی از کار که رنگ ورق ریخته شده در حین تصادف و زیر ورق دوبله هستش، ما میتونیم از این رنگ ریختگی کمک بگیریم و از بالا کار بادگیریمون رو انجام بدیم. برای این کار ما از دستگاه جوش بارنگی استفاده میکنیم. تنظیماتش تو این حالتی که میبینید قرار میدیم و از بالا کار بادگیریمون رو انجام میدیم. تنظیمات این دستگاه و نحوه انجامش خیلی احتیاط میطلبه، چون اگه حواسمون نباشه ممکنه که ورق سوراخ بشه. سره دستگیره این دستگاه هم کربنی هستش که وقتی که دکمه‌شو فشار میدیم حرارت خیلی بالایی ایجاد میکنه و این حرارت ورق رو جمع میکنه. بعد از چندین مرحله بادگیری هم از پایین ورق هم از بالای ورق میبینید که ورق به این شکل در اومد. من اینجا در رو برده بودم نقاشی که اون قسمت رنگ ریختشو یه رنگ لیسه‌ای بکشه که مشخص باشه و اون قسمتش هم صاف کنم که کار به مراحل پایانیش نزدیک بشه. مرحله پایانی کار صافکاری به حد صاف کردن به اندازه یه دونه رنگ میرسه. به خاطر همین میله ها و نیش خوابونایی که استفاده میشه تیز هستن برای اینکه بتونیم اون فرو رفتگی و برآمدگی‌های خیلی ریزو بتونیم کار صافکاریش انجام بدیم. اینجا کار صافکاری دیگه تموم شده. من دارم در رو میبرم بدم نقاش که کارهای نقاشیشو انجام بده. اینجا هم دیگه کارهای نقاشیش هم انجام شده و دارم در رو نصبش میکنم. موقع باز کردن در به سر پیچاشم چسب پارچه‌ای زدم که آچار رنگشو زخمی نکنه. اینجا هم یه قسمت هایی از دوبله در که حین میله کاری کج شدن رو صاف میکنم. کار ماشین دیگه تقریبا تموم شده. فیش و سوکت های درم جا میزنم و بعدش رودریشو میبندم. ممنون که تا انتهای ویدیو همراه هم بودی. این ویدیو رو اگه دوست داشتی برای دوستات و همکارات بفرست و سیوش کن اگه مفید بود برات که بعداً دوباره بتونی ببینیش.